بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. و الرابعه، چهارمی از وصیتی که نبی مکرم صلی الله علیه و آله و سلم و امیر المؤمنین فرمودند، چهارمین فقره اینه: کثرة البکاء من خشیت الله تعالی. از خشیت الهی گریستن، کثرت بکا، زیاد گریستن از خشیت الهی. خب گریستن یک حالتی است در انسان که معلول یک فعل و انفعالات درونی است. گریه کردن به زور یا امکان ندارد. اگر فرض کنیم که اون هم ناشی از فعل و انفعالات درونی نیست، اینجور گریه کردن فایده ای ندارد. اون گریه‌ای که ناشی باشد از تصور یک حقیقتی که مهمترین این حقایق این است که انسان خود را در مقابل خدای متعال احساس کند و از عظمت الهی، از کبریای الهی در او حالتی از خضوع و خشوع و تذلل به وجود بیاد که موجب بشود که اشک انسان جاری بشه. اون حالت دگرگونی قلبی در انسان که موجب می شود اشک جاری بشه، این رو باید انسان به وجود بیاره. راهش هم همین توجه به خدای متعال است. در نماز، در دعا، اگر چنانچه انسان احساس کند که در مقابل خدای متعال قرار گرفته است، این احساس حضور در محضر الهی خود او انسان رو متغیر میکنه، اشک رو جاری میکنه. حضور قلب در نماز خاصیتش اینه. حضور قلب البته فقط این نیست که انسان کلمات نماز رو معنا کنه در ذهن خودش، بلکه احساس حضور در مقابل پروردگار بکنه به احساس این که دارد با خدای متعال حرف میزند. این احساسه که در انسان اون حالت خشوع رو به وجود میآورد و این حالت خشوع منتهی می شود به بکا. غالباً اینجوره. بزرگان اینجور توصیه می کردن که اونچه مهم است این است که توجه کنید که تعمد در خروج از حضور در نماز حاصل نشه، یعنی عمدن ذهنتون رو به جایی نبرید. گاهی خوب انسان در حال نماز به طور طبیعی از حالت توجه بیرون میاد که خیلی اوقات اختیاری نیست. البته اگه انسان بتوانه از تفرغ ذهن خودش در اوقات شبانه روز مانع بشود و متوجه و متذکر الهی باشه، این حالت ذکر در نماز بیشتر برای انسان فراهم خواهد شد. طبعا در حال نماز عطف توجه از نماز و از توجه الله برای ما حاصل میشه. خب به مجرد این که توجه کردیم که ذهن ما منصرف شده، ذهن رو برگردونیم به سمت حضور. این مطلوبه که بزرگان اینجوری توصیه میکردن به ماها و امثال ماها. به هر حال اگر چنانچه این حالت توجه به وجود بیاد، اون وقت دنبالش این بکا هم هست. این قهری است، حالت بکا که ناشی از اون خشیت هست، به طور طبیعی عارض میشه. صفحه 800.